همه چی برمیگرده به اون روزی که نگام گره خورد به عکست. چشام از دیدن یه موجود شیرین برق میزد و لبام از خنده کش اومده بود و اونجا فهمیدم تو همونی هستی که همیشه دنبالش بودم. همون نیمه ای که همه ازش حرف میزنن. تو زیباترین راز منی. نه که نتونم ازت به کسی چیزی بگم. میتونم ولی بیفاید است. چون هیچکی جز خودت و قد خودت حرفام و حسام راجع به خودتو نمیفهمه. چون هیچکی قد تو منو بلد نیست. تو میدونی چند بار تا آدم ها رو اشتباهی با اسم تو صدا زدم. دقت کردی هر وقت حالت بده حالم بده. دیدی چشام وقتی چشات برق ندارن چقدر تاریکن. فهمیدی چقدر بنده به تو هم. من وقتی تو هستی دیگه نمیتونم مال خودم باشم. میتونم ولی نمیخوام. چون مال تو بودن و بیشتر دوست دارم. همین. بس که تو جذابی نمیگیره چشم ایشکی و واگیر داری. تو که بیماری مثل منو داری. چرا هرسم میدی سر به سرم میذاری. حتی وقتی خوابی یکی بیداره تا صبح قفلت هر کاری. بگی کرده که خوشحالت کنه هر جایی. بگی دیوونم خودم میگم حق داری. تو واسه من جونم میدادی نمیفهمیدمت من سیرم. همه دورامو زدم و دیدم فقط تو رو میخوام و جایی نمیرم. من حالم بنده به توه. آیندم وصل به توه. وا کردم قفل دلم و بعد از این بسته به توه.